به راستی اگر اکسیژن زمین تموم بشه یا 2 برابر الان افزایش پیدا کنه چه اتفاقاتی رخ میده؟ بریم این موضوع جذاب رو به طور علمی بررسی کنیم. فرض کن الان که داری نفس میکشی همه چی عادیه، اما یهو اکسیژن قطع میشه، فقط برای 4 ثانیه، نه 4 دقیقه، فقط برای 4 ثانیه، ولی همینم برای فاجعه کافیه. آسمون سیاه میشه، اون رنگ آبی قشنگی که وسط روز میبینی دیگه تموم شد. اکسیژن باعث پخش نور آبی توی جوه و بدون اون آسمون مثل فضا میشه، سیاه، تاریک و خالی. زمین از هم میپاشه، بیش از نصف پوسته زمین از اکسیژنه، فقط کافی اکسیژن نباشه. خاک، سنگ، سیمان و بتون همشون شروع میکنن به ترک خوردن، بعضی جاها حتی فرو میریزه. تصور کن که زیر پات یه دفعه خالی بشه، پوستت میسوزه. حتی اگه تو سایه باشی لایه اوزون نابود میشه و اشعه فرابنفش خورشید بدون مانع با پوست برخورد میکنه. از اون بدتر گوش‌ها منفجر میشن، فشار هوا یهو افت پیدا میکنه، یعنی اکسیژن که 21% از هوای اطراف هست غیب میشه. انگار که یک دفعه از ارتفاع 1200 متری سقوط کرده باشی. گوش‌ها تحمل نمیکنن و پرده گوش خیلی ها پاره میشه. ماشین‌ها، موتورها، هواپیماها همه خاموش. موتور احتراقی بدون اکسیژن یعنی هیچ. آبها که از یک مولکول اکسیژن و 2 هیدروژن به وجود اومدن شروع میکنن به تجزیه شدن. هیدروژن به عنوان یک گاز سبک به فضا فرار میکنه. حتی رطوبت بدن ما هم بخار میشه و تمام. فقط 4 ثانیه و دنیایی که میشناختیم دیگه وجود نداره. یک بار دیگه نفس بکش. حالا تصور کن نه 4 ثانیه بلکه 5 دقیقه بدون اکسیژن. شاید ندونید که از چه چیزی دارم حرف میزنم. نابودی واقعی، اونم از نوع برگشت ناپذیر. شروع خفگی، مرگ خاموش. بدن انسان حدود 3 دقیقه بدون اکسیژن دووم میاره، اما بعدش آسیب مغزی، بیهوشی و در نهایت مرگ. در مورد گیاهان نیز فتوسنتز قطع میشه. دی اکسید کربن وجود داره ولی اکسیژن نه. گیاها هنوز زنده اند، اما مثل یک موجود فلج و بدون حرکت. در اقیانوس‌ها و دریاها پلانکتون‌ها، ماهی‌ها و مرجان‌ها که همشون وابسته به اکسیژن هستن دچار خفگی میشن و آبها پر از اجساد این جانداران میشه. هر چیزی که میسوزه نیاز به اکسیژن داره. پس تمام آتش‌ها از شمع ساده و موتورها گرفته تا آتش سوزی جنگل‌ها همه خاموش میشن. فلزات بدون لایه محافظ به همدیگه جوش میخورن و بتون فرو میریزه و این یعنی کل شهر، پل‌ها و برج‌ها همگی نابود میشن. تازه اگر دوباره هم اکسیژن برگرده، جرقه‌ای کوچک باعث آتش گرفتن تمام شهر میشه. 5 دقیقه بدون اکسیژن برای زمین مثل یک ضربه نهایی به حیات است. حتی اگر جو به حالت عادی هم برگرده، سیاره به یک شبه زمین تبدیل میشه که بیشتر گونه‌های زیستی اون منقرض شدن. اقیانوس‌ها از بین رفتن و تمدن انسانی تقریبا نابود شده. در سناریوی آخر بیا به این موضوع فکر کنیم که اگر اکسیژن هوا 2 برابر الان افزایش پیدا کنه چی میشه؟ فکر میکنید قراره همه چی بهتر بشه؟ نه دقیقاً. حشرات غول‌آسا میان بیرون. عنکبوت‌ها، سوسک‌ها، سنجاقک‌ها با سیستم تنفسی ساده هرچی اکسیژن بیشتری دریافت کنن رشدشون بیشتر میشه. مثلا یک سنجاقک کوچک 70 سانتی متر میشه. بدن انسان اکسیژن بیشتری دریافت میکنه. انرژی و تمرکزمون خیلی بیشتر میشه و زخم‌ها سریعتر خوب میشن. بدن آماده نبرد هست و ورزشکارها رکوردهای عجیبی میزنن. انگار همه در حالت آماده باش زندگی میکنن. با این حال متاسفانه دچار پیری زودرس میشیم. در واقع اکسیژن زیاد برابر با رادیکال‌های آزاد بیشتر که در نتیجه تخریب سلول‌ها رو شامل میشه. پوست چروکیده و بیماری‌های مربوط به کهولت مثل سرطان یا آلزایمر زودتر سراغمون میان. اما آتش مهیب‌تر از همیشه. هوای پر از اکسیژن یعنی یک جرقه کوچک، یک فاجعه بسیار بزرگ.
حتی یک سیگار و یا جرقه برق میتونه یک جنگل رو بفرسته هوا. اکوسیستم ها زیر و رو میشن. درخت‌ها سریعتر رشد میکنن و کشاورزی بهتر میشه. با افزایش اکسیژن حتی صدای انفجار هم متفاوته. هوا صدای بیشتری رو حمل میکنه و در نتیجه شلیک، ترکیدن بادکنک و داد زدن همه بلندتر، تیزتر و ترسناکتر میشن. 2 برابر اکسیژن یعنی قدرت، رشد و انرژی. اما یادمون باشه کل سیاره تبدیل به یک کبریت بزرگ میشه که با کوچکترین اشتباه فجایع جبران ناپذیری به جا میمونه.